شیرین ترین زمان عمر من همون سالهای دانشجویی بود که از صبح نقاشی میکردم تا هر وقت که دلم میخواست. یادم یه شب ساعت 3 بعد از شب بود، من و همین آقای جعفری داشتیم تو آتلیه نقاشی میکردیم. یه دفعه در باز شد، مهندس سیحون که اون وقت رئیس دانشکده هنرهای زیبا بود آمد تو. گفت چیکار میکنی؟ گفتیم بریم نقاشی میکنیم. اینقدر کیف کرد این آدم. دستشین گفتیم شما آقای مهندس از 3 بعد از شب شما دانشگاه چیکار میکنی؟ گفت من یه جا مهمون بودم، الان داشتم برمیگشتم خونه دیدم چراغ آتلیه روشنه، گفتم بیام سر بزنم ببینم چه خبره. اساتید اون وقتمون مرحوم آقای جوادی پور بودن، مهندس سیحون بودن، مرحوم حیدریان بودن که خودشون از شاگردان کمال‌الملک بودن. همون ترم اول وقتی که من کارهایی که تو بیابونای همدون از طبیعت طراحی کرده بودم و نقاشی کرده بودم مهندس سیحون دید، همون ترم اول یک نمایشگاه از اون کارا تو دانشکده هنرهای زیبا گذاشتن. صبح میرفتم دانشگاه، اغلب شبا رو دوشک مدل میخوابیدیم، حالا من و چند نفر دیگه هم کلاسیامون، همین آقای نامی، نمیدونم آقای جعفری، مرحوم مرسا ممیز، آیدین آقداشلو، عباس کیارستمی، ما شوری داشتیم تو اون دانشکده. پروژه های هر هفته توی یه ویترینی اعلان میشد که این هفته فرض کنیم سال اول یا طراحی آنتیک داره. ما هم تو استودیو بودیم، طراحی های مجسمه های گلادیاتور بود، یه سگ بود، سر اسب بود، ونوس بود، هرکول بود. شاسیمون رو تنظیم میکردیم که در عرض هفته اینو کار کنیم. خب ما کار میکردیم. بعد یادم روز چهارشنبه صبح مرحوم استاد حیدریان می آمدن برای تصحیح. مواظب بودم آقای حیدریان آمدن و من گفتم استاد خوبه، ایرادی نداره. هیچ یادم نمیره. گفت اون موسیقی که در اون هست توی کار تو نیست. همینو گفت و رفت. وسطای سال دوم سیستم تدریس اونجا عوض شد. یعنی به هر استادی یک آتلیه دادن، مثلا آتلیه خانم مرحوم بهجت صدر، آتلیه مرحوم جواد حمیدی، آتلیه یادم اینا رو بگه مرحوم استاد جوادی پور، که بچه ها انتخاب آتلیه کردن. قبل از اون اینجوری نبود. همه استادا هر کدوم یه روز می آمدن با بچه ها کار میکردن میرفتن، ولی خب دیگه سیستمشون عوض شد که من افتادم توی آتلیه آقای مرحوم جوادی پور. همون سالها بود که ما با اون عشق و شوری که داشتیم آمدیم با پول تو جیبی خودمون گالری ایران و روبرو دانشگاه، یه چلو کبابی بود، یه طبقش خالی بود، کرایه کردیم، درست کردیم و گالری ایران رو افتتاح کردیم با پول جیبی، نه دولتی نه دانشکده، با پول جیب خودمون، که اسمش هم گذاشتیم گالری ایران. که ما دیگه عشقمون این بود که ساعتی که
تو آتلیه نقاشی کار می‌کردیم، میرفتیم گالری نمایشگاه می‌ذاشتیم از کار خودمون، کارهای دیگرانی که می‌خواستن، تا حتی یه بخش انتشارات هم گذاشتیم که چند تا کتاب در آوردیم. آقای رویین پاکباز، آقای جودت خیلی زحمت کشیدن رو کتابا و یه پاتوق خوبی شده بود برای در واقع هنرمندان و هنردوستان. من بودم، مرحوم ممیز بود، مرحوم قندریز بود، رویین پاکباز بود، جودت بود، محلاتی بود، سیروس مالک بود، پیلاران بود. وقتی که مرحوم قندریز فوت کرد دیگه تابلو گالری رو تغییر دادیم از ایران به قندریز و تا زمانی که دانشجو بودیم، حتی 1-2 سال بعدش ادامه داشت. بعدن دیگه هر کسی رفت سی خودشو. ببین تا وقت دانشجوییم 24 ساعت همدیگر رو میدیدیم، اما بعدش یکی مثلا منتقل میشد مثلا رشت و یکی نمیدونم رفت اهواز، یعنی اینجوری شد. تا یه مدتی هم بود مدت دیگه فعال نبود و تا اینکه من که رفته بودم امریکا فهمیدم که دیگه اصلا تعطیل شده. یک درسی داشتیم به اسم کمپوزیسیون تزئینی. من تو این پروژه ها همشو از دست مهندس سیحون و بقیه همشو منشن اول میگرفتم. بعدها فهمیدیم اون کارهایی که ما تحت عنوان کمپوزیسیون تزئینی بهش مشغول بودیم همون گرافیکیه که امروز میگیم. مثلا طراحی پوستر بود، طراحی مدال بود، طراحی مثلا نمایشگاه گل بود، غرفه ها، اینا پروژه هامون بود. منتها من بالاخره تو اینا مثل که استعداد بیشتری داشتم، تو اینا همه منشن اول میگرفتن. اما اینکه من توجه هم بیشتر رفت به طرف گرافیک هنری واقعا تشویقی بود که آقای مهندس سیحون کرد.